Nice. Andiché, تعیین کننده است. نه بمب. اونایی که پول مردمشون رو خرج بمب میکنن به مردمشون خیانت میکنن. خوبه این پولها رو خرج بهداشت و رفاه مردمشون بکنن. البته ما ریشه این نوع نگرش رو در آمریکا و انگلیس به خوبی میشناسیم. اونها نگاهشون به دنیا از موضع کینه‌ورزی است. اونها با ملت‌ها دشمنن. اونها میخوان مسلط باشن بر همه ملت‌ها. فرهنگ ملت‌ها برایشون ارزشی نداره. ببینید چه هجومی کردن به فرهنگ ملت‌های اروپا. همین الان تو فرانسه ببینید چه هجومی از ناحیه فرهنگ بی‌بندوبار آمریکایی هست. اونا میخوان دنیا رو با دشمنی و با جنگ اداره کنن. اما ما نگاهمون نگاه انسانی است. ما میگه ملت ها باید با هم دوست باشن. گفتگو کنن. از نگاه ما همه ملت ها محترمن. همه انسان ها محترمن. و باید به همه احترام بذاری. اروپا یا آمریکا است. ما فکر میکنیم اینا تحمیل به آمریکا و اروپا. همینطور که تحمیل به مردم منطقه هستن. یه جنگ اول و دوم جهانی کی بود؟ این مناسباتی که بعد از جنگ دوم شکل گرفته به نفع کیه؟ به نفع فرانسه است؟ آلمان؟ کشورهای اروپایی است؟ به نفع آسیا؟ آفریقا؟ آمریکای لاتین؟ یا نه؟ فقط به نفع صهیونیست است؟ و به نفع یک گروه اقلیت حاکم در آمریکا؟ و در انگلیس بقیه ملت ها همه دارن ضرر میبینن. شما به فرانسه نگاه کنید. جایگاه فرانسه تو این 60 سال از کجا به کجا رسیده؟ من فکر میکنم حرفی که میزنم حرف ملت های اروپایی هم هست. ما با بعضی از دولت های اروپایی وقتی صحبت میکنیم میگن ما تحت فشار آمریکا هستیم. میگن ما تحت فشار صهیونیست ها هستیم. اینه که اگر هولوکاست در اروپا واقع شده چرا مردم فلسطین باید جبران کنند؟ چرا اونها باید 60 سال از خونهشون آواره بشن؟ چرا باید خانه ها رو سر زن و بچه فلسطینی خراب بشه؟ چرا اونا باید سرزمینشون رو بدن به صهیونیستا؟ اونا که نقشی نداشتن. اونا بیگناهن. چرا کسی که اگر جنایتی بوده باید جنایتکار؟ حاله که مردم اروپا دارن خسارت میپردازن. خسارت مالی و خسارت سیاسی. بسیاری از احزاب و سیاستمداران اجازه اظهار نظر مستقل ندارند. حق ندارن راجع به صهیونیست‌ها حرف بزنن. چه دو جهانی 100 میلیون انسان کشته شدن. 60 میلیون عظما. آیا اون 54 میلیون دیگه انسان نیستن؟
تحقیق درباره اون 54 میلیون آزاده، درباره بقیه آزاد نیست.